اولین سوال این هست که چشمانداز کسب و کارتون چیه؟ به کجا میخوایم برسید؟ به کجا میخوایم برسید؟ سوال اول رو یادداشت بفهمیم پاسخش رو. همه یادداشت کنن. وقتی شما یادداشت میکنید دارید این پیام رو به ذهن خودتون میدین که من شروع کردم همین الان، من قدم برداشتم. ولی وقتی همینجوری میشینید میگه من اهل شروع کردن نیستم. مهمترین نقطه شروع کردن. شما بهترین موشک رو داشته باشید تا دکمه استارت رو نزنید اون به مقصد نمیرسه. شما قوی ترین موشک رو برنامه‌ریزی بکنید، بهترین مسیر و استراتژی رو بهش بدین که کجا میخواد بره، ولی نقطه استارتش نخوره، به نتیجه نمیرسه، به مقصد نمیرسه. پس باید بنویسید. سوال دوم، آیا مشتریان هدفتون رو کاملا میشناسید؟ کیا فیت کار شما هستن؟ کیا واقعا ساخته شدن برای اینکه محصول شما رو بخرن؟ نمیخواد زور بزنیم تا محصول ما رو بخرن. کیا واقعا نیاز شدید دارن به محصولات شما، به خدمات شما؟ کیا هستن؟ آیا میشناسینشون؟ فقط اینجا بنویسین آیا میشناسید یا نه. آیا تعریفشون کردین؟ آیا شفاف هستن براتون یا خیر؟ همین بله و خیر بنویسید. سوال بعدی این هست، درد، دغدغه یا مشکل مشتری هدفتون رو میشناسید؟ همین بله یا خیر فقط بنویسید، بعداً دربارش صحبت میکنیم. آیا رفتی ببینی دقیقاً مشکل مشتری هدفت چیه؟ سوال بعدی، آیا بر اساس اون مشکل اومدی پیام تبلیغاتیت رو یا پیشنهادت رو، آفرت رو، اون لیبل محصولت رو، اون قیمت گذاریت رو بر اساس اون طراحی کردی؟ این سوالاتیه که ما توی شرکت ها میپرسیم. وقتی وارد یه آرایشگاه میشیم، مثلا با یه آرایشگاه قرارداد داریم، وارد یه شرکت تولید مواد غذایی میشیم، وقتی که وارد یه شرکت پیمانکاری میشیم، سوالاتمون از همین جنسه. سوال بعدی این هست که مشتری چرا باید شما رو انتخاب بکنه؟ قدرت اصلی شما چیه؟ سوپر پاور شما چی هست؟ این همه آدم دارن محصول ارائه میدن، این همه انتخاب داره مشتری، چرا از تو بخره؟ چرا باید تو رو انتخاب بکنه؟ توی این بازار شلوغ ما الان در بازاری داریم زندگی میکنیم که قدرت دست مشتریه. چرا مشتری از ما خرید بکنه؟ سوال بعدی، چرا این کسب و کار رو شروع کردید و چرا میخواین رشدش بدین؟ خسته نشدین؟ چرا ولش نمیکنین؟ دلیل شروع این کسب و کارتون چی بوده؟ خیلی وقتا وقتی من خسته میشم، خیلی وقتا وقتی فشار میاد، برمیگردم به این فکر میکنم که اصلا دلیل اصلی این که این کارمو شروع کردم چی بوده؟ بعد 2 مرتبه جون میگیرم، 2 مرتبه احساس انگیزه پیدا میکنم، احساس خوب پیدا میکنم که برم جلو با همه مشکلات. دلیل اساسی این که شما این بیزنستون رو شروع کردید چی بوده اصلا؟ شرایطتون چی بوده؟ و حالا چرا میخواین رشدش بدین؟ امروز اومدیم مثلا اسم برنامه رشد کسب و کاره، حتما اومدین یه چیزی میخواین رشدش، برای چی اومدین رشدش بدین؟ بس نیست؟ خسته نشدین؟ دلیلش چی میتونه باشه؟ سوال بعدی، باید با سرعت بنویسید، بذارین دست حرکت بکنه. این حرکت خودش یک نوع قدم برداشتنه. سوال بعدی، 3 تا مشکل فعلی کسب و کارتون رو بنویسید. این مهمه. بعضی از مواقع توی بعضی از بیزنس ها که ما وارد میشیم همه چی سر جاشه، یه مشکل کوچولو داره، چیز پیش پا افتاده توش خرابه. مثل یه ماشینیه، مثلا شما یه ماشین آلمانی درجه 1 رو در نظر بگی، همه چیش درسته، میخوایم حرکت کنیم میبینیم ریپ میزنه، میریم بیرون میبینی که فقط مثلا لاستیک، چون چند وقت خوابیده بوده توی پارکینگ، فقط لاستیکاش چیز شده، پوسیده شده و بادش خالی شده. موتورش سالم، بدنش سالم، همه
ماشین مثلا 11-12 میلیاردی حرکت نمیکنه به خاطر 4 تا لاستیک 200 میلیون تومان هم قیمتش نیست. بسیاری از بیزنس ها که ما واردش میشیم فکر نکنیم مثلا یه کار عجیب و غریبی میخوایم بکنیم، مثلا بریم موتورش رو درست کنیم یا بدنش گیر باکسش مشکل داره. نه، اصلا این چیزا نیست. گاهن توی بیزنس ها مشکل مثلا تایره، میتونی همون تعمیر کنی یا میتونی نو بخری، اصلا براش چیزی نیست برای اون بیزنسه. اغلب بیزنس های ما این شکلیه، اغلب افراد اینطوری هستن. یعنی افرادی که میبینی به حد اکثر توانمندیشون نرسیدن فکر نکن این مشکل عجیب و غریبی داره. بعضی موقع های مشکلات کوچیکی در وجودشون هست، این شناسایی بشه. مثلا بیماری ها، بعضی متاسفانه میرن توی بیمارستان 1000 تا مشکل هم براشون پیش میاد به خاطر که تشخیص درست داده نشده بیماریش. میرن اصلا مثلا یه کلیه‌شو ور میدارن، اصلا مشکل کلیه نبوده. پس تشخیص درست مهمه. شما تشخیص مشکل رو اگه بدید خودش میشه گفت که 90% کار رو پیش بردید. 3 تا مشکل اساسی کسب و کارتون یا دغدغه سردردتون، فکرتون چی مشغول کرده. 3 تا چیزی که فکرتون مشغول کرده اینجا بنویسید. باز خواهش میکنم که همه یادداشت کنن. ببین ذهنتون چقدر خوب کار خواهد کرد. ببین چقدر شما اطلاعات دارید خودتون. ببین شما چقدر خودتون قدرت دارید. فقط ننشستین فکر کنید. یعنی خودتون الان کلید رشد کسب و کارتون تو جیب خودتونه. فقط ننشستین مثلا نصف روزی وقت بذارید رو همه چی. ما فکر میکنیم رو همه چی وقت میذاریم، روی همه کاری برای کارهای دیگران وقت میذاریم. نصف روز مثلا نمیشیم درباره بیزنس خودمون فکر کنیم که گیرش کجاست، کجاش ریپ میزنه، چه مشکلی داره. سوال بعدی چی هست؟ اینه که آیا کسب و کارت قابل رشد هست، اصلا اسکیلبل هست، قابل مقیاس هست، مقیاس پذیر هست، میتونه رشد کنه بدون اینکه خودت رو درگیر بکنه، یا هر چی بیشتر رشد کنه خودت بدبخت میشی، از لحاظ زمانی گیر میکنی توش. آیا بیزنس مدلت رو جوری ساختی که اگر کسب و کارت رشد کرد خودت گیر نیفتی، یا با رشد کسب و کارت خودت هم بیشتر گیر میفتی؟ آیا قابل مقیاس هست بیزنس مدلت، مدل ارائه ارزش و کسب سودت؟ تو یه خدمتی به دیگران میکنی، تو یه فایده‌ای میرسونی، یه ارزشی ارائه میکنی، یه پولی هم داری به دست میاری. آیا این مدلش جوری هست که هر چی شما بزرگتر بکنی بیزنستو خودتو غرق نکنه، یا گیر خودته؟ سوال بعدی، بریم صفحه بعد. آیا از نظر حسابداری سودتون در حال رشده؟ بهتره که این رو تبدیلش بکنیم به ارز. چون مثلا بعضی موقع شما میبینی همش در حال رشدی، ولی این رشد به سبب تورمه، رشدی نداشتی. چون قیمت رفته بالا، نمودار سود شما، نمودار درآمدتون داره میره بالا، در صورتی که شما همونی بودید که پیارسال هم فروختید، همون میزان فروختید، فقط چون گرونتر شده، چون تورم شده، شما فکر میکنید که دارید رشد میکنید. بهتره که این رو ارزی حساب بکنید، مثلا به دلار یا به یورو یا به فرانک سوئیس یا نمیدونم درهم امارات، بذارش توی این بازی. ببین همچنان شما مثلا سالی که هستیم توش نسبت به سال قبل شما در حال رشد بودید یا در حال افت بودید از نظر حسابداری. سوال بعدی، اگه ندارید از حسابدارتون بگیرید، بگین که این نمودار درآمد رو به ارز تبدیل بکن، به من بده که ببینم هر ماه نسبت به سال گذشته چجوری بوده. به قیمت همون روز به ارز تبدیل میکنه. مثلا پارسال ارز چقدر بوده، شما چند مثلا یورو فروختید، امسال چقدر یورو فروختید، پارسال سودتون چند یورو بوده، امسال چند یوروه، مشخصه دیگه که بعد به صورت یورویی آیا رشد کردید یا افت کردید. سوال بعدی، آیا سود قابل برداشت از کسب و کارتون دارید؟ یعنی میتونید مثلا پولی بردارید از کسب و کارتون؟ مثلا امسال
این چند ماه 11 ماه گذشته تونستین ماهی یه مقداری مثلا پول بردارید از بیزنستون؟ یا رشد نشون میده، سود نشون میده حسابداری، ولی پولی نیست، چیزی نیست، خالیه، بذار کف دست. سودتون هر روز در حال رشده از نظر حسابداری، سوال قبلی در حال رشده، ولی چیزی نیست که شما بردارید. این سوالاتیه که کوچ میپرسه، این سوالاتی که شما باید تو بیزنس خودتون بپرسین تا کسب و کارتون رو بتونید گیرش رو پیدا بکنین، بتونید رشدش بدید. سوال بعدی، دلیل اصلی موفقیتتون تا الان چی بوده؟ روزی که شروع کردید رو به خاطر بیارید. اون روزی که شروع کردید چه ویژگی، چه رفتاری، چه منبعی، چه همکاری پیدا کردید که رسیدید به اینجا؟ مثلا میگی آقا من یه ایده داشتم، رفتم به شرکتی که مشاورش بودم گفتم، اون اومد سرمایه گذاری کرد، یه دفعه من صاحب کارخونه شدم و اینقدر موفق شدم. یا مثلا بازار خالی بود، فلان محصول رو میخواست، من سرعتم سبب شد که به اینجا برسم. من خیلی چابک بودم. یکی میگه من قدرت بازاریابی فروش عجیب و غریبی داشتم و اون سبب شد که من موفق بشم. یکی میگه که من میتونستم که همکاری خیلی زیاد، ارتباط خیلی زیادی ایجاد بکنم با کانال‌های توزیع و همین سبب شد که من به اینجا برسم که الان هستم. آقای ربانی، من این سوال رو میپرسم اصلا، میگم چی باعث شد تو موفق بشی؟ بعد سوال بعدی که میپرسم میگم هنوز هم داری همون جور رفتار میکنی؟ میگیم نه دیگه، الان که به یه جایی رسید دیگه اونجوری رفتار نمیکنه. پس این سوال رو یادداشت بکنید. دلیل اصلی موفقیتتون تا حالا چی بوده؟ سوال بعدی، آیا تعدادی بخوایم حساب بکنیم تعداد مشتریانتون رو به رشد بوده یا رو به افت بوده؟ ما اون بالا عدد و رقمی حساب کردیم، تومانی و دلاری حساب کردیم، ولی الان اینجا آیا به تعداد بخوایم بگیم آیا تعداد مشتریانتون رشد کرده یا افت کرد؟ چیکار میکنیم؟ ما میریم توی CRM میشینیم میگیم که به ما بگو که مثلا مشتریای قبلی ما هنوز دارن از ما خرید میکنن یا نه. مثلا وارد یه فروشگاه میشیم، میخوایم ببینیم که این چه وضعی داره، به عنوان یه کوچ میخوایم ارزیابی، بیزنس اسسمنت، داریم ارزیابی کسب و کار میکنیم، میریم میبینیم که آیا مشتریانش بازم ازش خرید میکنن یا نه. میگم آیا کسی مشتریایی که 6 ماه پیش تا الان هیچ خریدی نکردن اون لیستشو داری؟ میگه نه. مگه میتونیم داشته باشیم؟ میگم آره، از نرم افزار بخوای بهت میده. ولی تا اون موقع میدونه داشته ولی نمیدونسته که میتونه ازش استفاده بکنه. ما میایم بررسی میکنیم، باشون به صورت رندوم تماس میگیریم، میگیم چیه، چرا 6 ماه نیومدیم پیش ما؟ جسارتا میتونیم بدونیم که چه موضوعی بوده که ما افتخار اینو نداشتیم که دیگه در 6 ماه گذشته در خدمتتون باشیم. یا افرادی که شکایت میکنن، جسارتا میتونم بدونم که دلیل این که ناراضی بودین از محصول ما چیه. ایناست که شما رو کمک میکنه که بتونی اون BMW رو راه بندازی. گاهن یه گیر کوچولوئه، گاهن یه مشکل کوچولوئه توی اون ماشین که حرکت نمیکنه، با یه هزینه کم میتونی درستش بکنی. مورد بعدی، سوال بعدی، رد پاتون در اینترنت چطوره؟ آیا رفتی بررسی بکنی در رسانه‌های اجتماعی، در سایت‌هایی که ریویو میکنن، در جاهایی که مردم گفتگو میکنن، چند بار درباره تو صحبت شده؟ در رابطه با برندت صحبت شده؟ در رابطه با شرکتت صحبت شده؟ چه تجربه‌ای مشتری داشته حین استفاده از محصول یا خدمات تو؟ مثلا اومده پیش تو خدمات مو انجام دادی، رفته چی گفته بعدش درباره تو؟ اومده یه محصول غذایی تو تولید میکنی، مثلا یه نوع نوشیدنی تولید میکنی، مردم درباره اون چی گفتن؟ رد پای شما در اینترنت چی هست؟
چطور میتونی بسنجی که چه تجربه‌ای خلق شده بر مشتریانت؟ چی گفتن دربارت؟ ببین بازی داره عوض میشه. همونجوری که گفتیم تغییرات تکنولوژیکی، تغییرات رفتار مصرف کننده، تغییرات نسلی، دیگه نسل جدید از تبلیغات ما تأثیر نمیپذیرن. بسیار باهوشن، آنچنان به ادعای من گوش نمیکنم. میگه خب ربانی از خودش تعریف میکنه دیگه، میگه من بهترینم، من اولینم، من نمیدونم بی‌نظیرم، من فلان. دیگه نسل جدید اینا رو قبول نمیکنه. میگه که اگه میخوای من باور کنم بذار ببینم تو اینترنت درباره تو چی، اون کسی که اومده پیشت چی میگه، ببینم رد پای تو چیه، چی تو کامنت ها گفتن درباره تو، سایت های ریویو چی گفتن درباره تو. زیاد مهم نیست که تو چی میگی درباره محصولت. حالا هی هزینه بکن درباره خودت تبلیغ بکن. مردم نمیپذیرن. بودجه های کلان، کمپین های میلیاردی بذار، مردم نمیپذیرن. تغییرات عجیب و غریبی توی رفتار مصرف کننده داشت. شما باید با توجه به این تغییرات برنامه ریزی بکنید. پس رد باتون چیه؟ سوال بعدی، 3 هدف اصلیتون برای سال جدید چیه؟ اگه بگن که فقط 3 هدف اصلی داشته باشی برای سال جدید، اون 3 هدف چیه؟ میشه بنویسید، شفاف بنویسید. 3 تا هدف. اگه یه چوب جادویی بدن بگن که 3 تا آرزوت رو ما میتونیم در رابطه با کسب و کارت برات ایجاد کنیم، اون 3 تا آرزو چیه که میخوایم به حقیقت تبدیلش بکنیم؟ خب سوال آخرم یادداشت بفهمید. تا قبل از سال اگر توی همین چند روز باقی مونده از سال بخواید فقط یه چیزی رو تغییر بدی تو بیزنستون، اون یه دونه چیز چی خواهد بود؟ همین چند روز آخر سال. افراد هوشمند افرادی هستن که از لحظه لحظه عمرشون استفاده میکنن. نگو سال تموم شده. تا آخر سال چه تغییری رو میخوای ایجاد کنی توی بیزنست؟ اونم یادداشت بکن. و برای اون کاری که میخوای انجام بدی یه مسئول بذار. اگه مسئولش خودتی که خودت، اگه کسی دیگه است بنویس و یک ضرب العجل بگو تا 10 اسفند این کار انجام میشه، تا 20 اسفند انجام میشه. یه ضرب العجل براش بذار.